دارم میمیرم، نفسم سنگین شدن، هر لحظه حس میکنم دنیا داره کم کم زمین میخوره. یادم نمیاد که خندیدم آخرین بار، تنها موندم با سایه های تاریکی که میچسبن به قلبم. بیا با هم بمیرم، این آخرین درد منه. ولی حالت خوب نیست، تو هنوز نمیفهمی منو. دلخوشیام مثل شیشه شکستنی هستم. با من هر قدم میزنم پایه خاطر خونیه. من از خودم کافرترم، گناهانم پشت سرم، حتی اگه برم بهش با سایه هم راه منم. این آهنگ آخره انتخاب مرگ، چون هیچ راهی برای فرار از خودم نیست. هر شب تنها میشینم، زنگای خالی گوشیمو میشنوم، صدای تو نیست ولی حس میکنم داری نگاه میکنی. این فاصله ها مثل خنجر توی سینه همه، هر لحظه بیشتر از قبل میمیرم. من و تنهایی یه تیم شکسته را پذیریم، همه چیزو بلدم ولی نمیتونم درست کنم. هر خط این آهنگ زخم روی زخم منه، همه چی سیاهه حتی وقتی نور آفتابه. میگم مرگ پایان درده ولی من میدونم شروع یه چیز بزرگتره. یک جهنم درونی که همه جا رو میگیره، هیچ فراری نیست، نه از خاطره نه از خودم. هر نفس مبارزه است ولی با کی به جنگم؟ با گذشته یا آینده؟ شاید فقط با خودم. هرچی نزدیک میشم بیشتر گم میشم، مثل یه پرنده شکست افتاده روی زمین سرد. تو مثل شعله‌ای که نمیسوزه ولی میسوزونه منو از داخل. هر بار فکر میکنم میرم جلو ولی گذشته زنجیرم و محکم میکنه. این آهنگو نوشتم برای شبای تنها، برای زنگای بی جواب با دردای بی صدا. هر حرفم یه فریاده که کسی نمیشنوه ولی باز مینویسم چون این تنها راهه. من و مرگ مثل دوستای قدیمی، هر جا میرم دنبال من میاد ولی من هنو میخوام باش بازی کنم. شاید این آخرین شانس منه برای آزادی. زندگی مسیر پر از پیچ و تاب، منو با خودش کشید هر بار زمین خوردم. حالا روی لبام فقط سکوت مونده ولی تو قلبم فریادای خاموش پر شده. هیچکی نمیفهمه این درد و جز من، هر شب با سایه ها صحبت میکنم. میگم بیا با هم بمیریم ولی اونم مثل من سرشو تکون میده. شاید آخرش همه چی خالی باشه، حتی خاطره ها و آرزوها، ولی من هنو میخوام تجربه کنم این سیاه و حتی اگه نابودم کنه. من از همه خستم، از خودم بیشتر، هر لحظه جنگیدم با دنیا و با زمان. ولی الان تنها کاری که بلدم نوشتن فریاد کشیدن تو سکوت شب. هر آهنگ بوسه به تنهایی منه، هر بیت یه قدم نزدیکتر به مرگ ولی هنو مینویسم، هنو فریاد میکنم چون این تنها راهه که باقی مونده. از این وقتا فکر میکنم زندگی شوخی کرده ولی من بازیگر نیستم، قربانیم. هر درخت، هر سایه، هر گوشه خونه، همه شاهد این سقوط آهسته هستم. میدونم کسی نخواد فهمید ولی نوشتم منو راحت میکنه.